همه هدف ما از یادگیری زبان فرانسه اینه که مکالمه روون و راحتی داشته باشیم. و برای این کار لازمه که از تکنیک‌ها و روش‌های استفاده کنیم که بتونیم به هدفمون برسیم. و من با توجه به تجربه خودم این تکنیک رو به شدت قبول دارم. این تکنیک ذهنتون رو به چالش میکشه و شما رو مجبور میکنه که کلمات و جملات فرانسوی رو توی ذهنتون بسازید. یعنی به چه شکل؟ من جمله فارسی رو به شما میگم، شما فرصت دارید تا حدود 10 ثانیه جمله فرانسوی معادلش رو بگید. دوستان این روش هم معجزه میکنه، پس از دستش ندید. دوستان پیشنهادم اینه که هر سطحی که هستید از A1, A2, B1, B2 هر سطحی که باشید خلاصه این تست رو کار کنید. چون این تست شما رو مجبور به حرف زدن میکنه. امکان داره شما سطح لغوی بالایی داشته باشید اما نتونید جمله سازی قوی داشته باشید یا مکالمتون ضعیف باشه. پس با این تست میتونید خودتون رو محک بزنید و در واقع ذهنتون رو آماده کنید. عمده جملاتی که تو این روش قراره با همدیگه کار بکنیم در مورد حمل و نقل و آدرس هستش. این ذهنیت بهتون کمک میکنه که جملات رو به صورت صحیح تر بسازید. برای هر جمله هم حدود 10 ثانیه فرصت دارید که جواب رو بدید. بی معطلی بریم سراغ این روش شگفت‌انگیز. بلیتش چنده؟ دوستان حتی اگه اشتباه هم گفتین اصلاً ایرادی نداره. فقط سعی کنید که جملات رو حتماً بگید. Combien coûte le billet? Combien coûte le billet? من یک بلیت یک طرفه نیاز دارم. J'ai besoin d'un billet aller simple. J'ai besoin d'un billet aller simple. aller simple یک طرفه. قطار چه ساعتی میرسه؟ À quelle heure arrive le train? À quelle heure arrive le train? من میتونم اینجا بشینم؟ Je peux m'asseoir ici? Je peux m'asseoir ici? خروجی کجاست؟ Où est la sortie? Où est la sortie? کجا میتونم برنامه ها رو ببینم؟ Où puis-je voir les horaires? Où puis-je voir les horaires? اتوبوس بعدی چه ساعتی میرسه؟ À quelle heure arrive le prochain bus? À quelle heure arrive le prochain bus? آیا این اتوبوس به مرکز شهر میره؟ Est-ce que ce bus va au centre-ville? Est-ce que ce bus va au centre-ville? از کجا میتونم بلیت بخرم؟ Où puis-je acheter le billet? Où puis-je acheter le billet? کدوم خط، کدوم لاین به فرودگاه میره؟ Quelle ligne va à l'aéroport? Quelle ligne va à l'aéroport? آیا این صندلی اشغال شده یا پره؟
Ce siège est-il occupé? Ce siège est-il occupé? کی به ایستگاه بعدی میرسیم؟ Quand arriverons-nous à la prochaine station? Quand arriverons-nous à la prochaine station? باید در ایستگاه بعدی پیاده بشم. Je dois descendre au prochain arrêt. Je dois descendre au prochain arrêt. هواپیما چه ساعتی بلند میشه؟ À quelle heure décolle l'avion? À quelle heure décolle l'avion? کیفم رو در اتوبوس جا گذاشتم. J'ai laissé mon sac dans le bus. J'ai laissé mon sac dans le bus. دوست دارم کنار پنجره بشینم. J'aimerais m'asseoir près de la fenêtre. J'aimerais m'asseoir près de la fenêtre. آیا برای دانشجویان تخفیف داره؟ Y a-t-il une réduction pour les étudiants? Y a-t-il une réduction pour les étudiants? کدام خط یا کدوم لاین رو انتخاب کنم؟ Quelle ligne dois-je prendre? Quelle ligne dois-je prendre? آیا میتونم چمدونم رو بیاورم؟ Puis-je apporter des bagages? Puis-je apporter des bagages? من به نقشه مترو نیاز دارم. J'ai besoin d'un plan de métro. J'ai besoin d'un plan de métro. توقف بعدی یا ایستگاه بعدی کجاست؟ Où est le prochain arrêt? Où est le prochain arrêt? هزینه گذر ماهانه چقدره؟ Combien coûte un pass mensuel? Combien coûte un pass mensuel? کجا میتونم بلیط خود رو تایید کنم؟ Où puis-je valider mon billet? Où puis-je valider mon billet? من اتوبوس رو از دست دادم. J'ai raté le bus. J'ai raté le bus. هزینه بلیط کودک چقدره؟ Combien coûte un billet enfant? Combien coûte un billet enfant? ایستگاه قطار چه ساعتی بسته میشه؟ À quelle heure ferme la gare? À quelle heure ferme la gare? کجا میتونم یک تاکسی در این نزدیکی پیدا کنم؟
Où puis-je trouver un taxi à proximité? Où puis-je trouver un taxi à proximité؟ از کجا میتونم کارت حمل و نقل بخرم؟ Où puis-je acheter une carte de transport? Où puis-je acheter une carte de transport? آیا میتونم بلیط رو آنلاین بخرم؟ Puis-je acheter le billet en ligne? Puis-je acheter le billet en ligne? از کجا میتونم کارت مترو خود رو شارژ کنم؟ Où puis-je recharger ma carte de métro? Où puis-je recharger ma carte de métro? فکر میکنم گم شدم. Je pense que je suis perdu. Je pense que je suis perdu. در انتهای خیابان به سمت چپ بپیچید. Au bout de la rue, vous tournez à gauche. Au bout de la rue, vous tournez à gauche. می توانید راه رستوران رو به من نشون بدید؟ Pourriez-vous m'indiquer le chemin pour aller au restaurant? Pourriez-vous m'indiquer le chemin pour aller au restaurant? حدود 10 دقیقه پیاده رویه. C'est à 10 minutes à pied environ. C'est à 10 minutes à pied environ. من دنبال ایستگاه هستم اما نمیدونم چگونه به آنجا برسم. Je cherche la gare, mais je ne sais pas comment y aller. Je cherche la gare, mais je ne sais pas comment y aller. من میتونم پیاده به اونجا برم؟ Je peux y aller à pied? Je peux y aller à pied? من هیچ علامتی که ایستگاه رو نشون بده نمی بینم. Je ne vois pas de panneau qui indique la gare. Je ne vois pas de panneau qui indique la gare. شما باید مستقیم در این خیابان ادامه بدید. Vous devez continuer tout droit sur cette rue. Vous devez continuer tout droit sur cette rue. آیا مغازه یا کافه‌ای در این نزدیکی هست؟ Est-ce qu'il y a des magasins ou des cafés à proximité? Est-ce qu'il y a des magasins ou des cafés à proximité? ایستگاه در کدوم خیابون قرار داره؟ Dans quelle rue se trouve la gare? Dans quelle rue se trouve la gare?
خب دوستان، اینم از جملاتی که مربوط به آدرس و حمل و نقل بود که با همدیگه به یک شکل متفاوت کار کردیم. امیدوارم که همه جملات رو درست گفته باشید. اینکه ذهنتون رو به این شیوه به چالش بکشید مزایای خیلی زیادی داره. هم میتونید خودتون رو تست کنید، همین که ذهنتون رو آماده میکنید برای جمله سازی، اونم با سرعت، چون زمانبندی داریم. اگر علاقه‌مندین که به این شیوه تمرین کنید، حتما این ویدیوها رو ببینید. لطفاً در جهت حمایت از من و ارائه دروس بهتر در کانال خودتون رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم یادتون نره.